سلام، من محمد پسندم و خیلی خوشحالم از اینکه این انتخاب رو کردید که بخواید از یوتیوب و آموزش یوتیوب به درآمد برسید. تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که به 3 تا سوال اصلی اگه بخوایم جواب بدیم، سوالات متداولی که قطعا توی ذهن شما هست، که جواب و پاسخ اونا مسیر شما رو بتونه خیلی روشن‌تر کنه. اولین سوال این هستش که آیا از یوتیوب میشه توی ایران درآمد داشت؟ دومین سوال این هستش که چه زیر ساخت‌ها و پیش نیازهایی رو احتیاج داره؟ و سومین سوال این هستش که چقدر طول میکشه من اگه بخوام از توی ایران به درآمد برسم؟ و هر سه تا رو مختصرا توی این ویدیو و به صورت کامل با آنالیز و مثال‌های مختلف در طول کل آموزش‌ها بهتون جواب میدم. اولین سوال در مورد این که آیا از یوتیوب میشه توی ایران درآمد داشت، جواب من این هستش که آره میشه. هم خود من هم خیلی از بچهای دیگه که دارن آموزش میدن از کانال‌های فارسی، انگلیسی و تمام کانتنت‌هایی که به هر زبونی میتونید منتشر کنید از یوتیوب میتونن درآمدزایی داشته باشن و درآمدش هم توی ایران قابل نقد کردن هست. همونطوری که شما میتونید برید از یه بانک، از یه صرافی، از هر جای اسکناس دلاری دریافت کنید، درآمد شما هم که معادل دلاری دیجیتالش هست، چه به صورت اسکناس، چه به صورت تتر، چه به صورت دوباره ارزی که آنلاین باشه، میتونید توی حساب‌های مختلف دریافت کنید و توی ایران نقدش کنید. دومین سوال پیش نیازهای ما هستش که بسته به اینکه من چه نوع محتوایی میخوام تولید کنم. مثلا شاید شما دوست داشته باشید مثل الان من بیاد جلوی دوربین، یه نفر نخواد بیاد جلوی دوربین، یکی بخواد با AI تولید محتوا کنه، یکی محتوای کوتاه یا شورت ویدیو مثل ریلز اینستاگرام داشته باشه، یه نفر ویدیوی بلند و مستند یا هر چیز دیگه داشته باشه. بسته به اون تجهیزات و زیرساختایی که احتیاج داشته باشید متفاوته. اما پیشفرض غلطی که تو ذهنتون هست رو میخوام رد کنم که شما نه نیاز به حساب بانکی دارید، نه نیاز به شماره خارجی دارید، نه نیاز به یک VPN یا یک IP ثابت دارید. هیچ کدومش رو احتیاج ندارید. همین الان که من دارم باهاتون صحبت میکنم از یوتیوب درآمد دارم و هیچ کدوم از اینا ندارم، یعنی احتیاج نیست که داشته باشم. و سومین سوال متداول این هستش که چقدر طول میکشیم به درآمد برسیم. این سوال رو من میخوام با افراد و تجربه آدمای مختلف، حالا جلوتر نمونه‌هاشم بهتون نشون میدم. کسایی هستن که شاید 1 سال طول کشیده به درآمد برسن از یوتیوب، کسایی هستن که 6 ماه طول کشیده، کسایی هستن که 3 ماه طول کشیده و کسی هستش که 1 هفته، 10 روز، 1 روز یا چند روز طول کشیده از یوتیوب به درآمد برسه. و این برمیگرده به تجربه شما، آموزشتون، اینکه کانال چندمتونه و از همه مهمتر توی چه موضوعی دارید کار میکنید. مثلا من اگه بخوام یه مثال خیلی ساده براتون بزنم، شما اگه یه مغازه مثلا کیف فروشی لای فست فودیا بزنید، اونجا هیچ کس شما نمیاد کیف بخره، در حالی که همون مغازه رو اگه به جای فست فود یه رستوران برنجش بکنید، احتمالاً فروشتون خیلی بیشتره. پس میبینید شما شاید یه لوکیشن، یعنی اطلاعات شما یکی، تولید محتوای شما یه جور، دانش شما یه چیز، ولی فقط موضوع شما و رقابتش اگه کم و زیاد بشه، زمان و راحتی به درآمد رسیدن شما رو میتونه از زمین تا آسمون تغییر بده. 5 تا زیرساخت که تو سال 2026 احتیاج دارید تا از یوتیوب به درآمد برسید. تو این ویدیو میخوام بگم چی هست، هزینه‌اش چقدر و چقدر طول میکشه که بهش برسید.